دوست داری عکساتو این شکلی پازلی کنی؟ اگه از این طرفا خوشت اومده ادامه آموزش رو ببین تا یاد بگیری. با استفاده از منوی فایل نیو یک سند جدید با ابعاد 800 در 800 و بک‌گراند کانتنت ترانسپرنت ایجاد کنید. کنترل آر رو بزنید تا رولر برای شما باز بشه. این شکلی از سمت چپ و بالا خطکش رو بگیرید و بکشید تا شکل ما به 4 قسمت مساوی تقسیم بشه. ابزار رکتانگولار مارکی تول رو انتخاب کنید و یه مربع ایجاد کنید. کلیدهای آلت و بک اسپیس رو بزنید تا به رنگ فورگراند در بیاد. ابزار الیپتیکال مارکی تول رو انتخاب کنید، یک دایره رسم کنید. آلت و بک اسپیس رو بزنید، دایره دیگه همین قسمت رسم کنید. آلت و بک اسپیس رو بزنید، کلید کنترل رو نگه دارید، به این سمت بکشید و کلید دیلیت رو بزنید تا به این صورت در بیاد. از لایه با استفاده از کلیدهای کنترل J یک کپی بگیرید، با استفاده از ابزار موو این رو به این قسمت بیارید، کنترل و تی رو بزنید، راست کلیک بکنید، روتیت 180 درجه رو بزنید تا 180 درجه بچرخه. لایه رو جایگذاری بکنید، از منوی ادیت دیفاین پترن رو بزنید و اوکی بکنید. برگردید به تصویر قبلی، از منوی ادیت فیل رو بزنید، کاستوم پترن رو بزنید و پترنی که ایجاد کردید رو اوکی کنید تا روی تصویر بشینه. فیلش رو 0% قرار بدید، روی قسمت خالی لایه کلیک بکنید، به ولن امباس و استروک رو فعال بکنید. تنظیماتش رو به دلخواه تغییر بدید. اوکی کنید و این همه از نتیجه کار. اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و کامنت هم برامون بذار. ممنونم از نگاهتون.